سلام به روی ماهتون، به دلای قشنگتون و به همه همراهای دوست داشتنی. امیدوارم هر جا که هستین حال دلتون خوب باشه و چند دقیقه‌ای که اینجا هستین براتون مثل یه نفس عمیق، یه فنجون آرامش و یک شروع تازه باشه. اگه اولین بار صدای منو میشنوی خیلی خوش اومدی. اینجا قرار نیست آینده رو با قاطعیت پیش بینی کنیم یا ادعا کنیم که سرنوشت از قبل نوشته شده. اینجا فقط هر روز کنار هم میستیم، به نشونه ها نگاه میکنیم، کمی بیشتر به خودمون گوش میدیم و سعی میکنیم با آگاهی روزمون رو زیباتر کنیم. شاید براتون پیش اومده که بعضی روزها از همون اول صبح حس عجیبی داشتین. انگار دلتون میگه امروز قرار اتفاق متفاوتی بیفته. یا شاید برعکس، بدون اینکه دلیلش رو بدونین احساس سنگینی یا تردید میکنین. خیلی وقتا این حسا فقط یه اتفاق ساده نیست. گاهی ذهن، قلب و دنیای اطرافمون پیام هایی دارن که اگه کمی آروم تر باشیم میتونیم اونا رو بشنویم. یادتون باشه پیام هایی که اینجا میدیم قرار نیست جای تصمیم های شما رو بگیرن. هیچ ستاره و فالی نمیتونه اراده یک انسان رو ازش بگیره. هیچ پیشبینی از قدرت انتخاب شما قوی تر نیست. اما گاهی یه جمله، یه نشونه یا حتی یه یادآوری ساده میتونه باعث بشه مسیرمون رو با دقت بیشتری انتخاب کنیم. پس اگه امروز پیامی شنیدی که به دلت نشست، اونو مثل یه چراغ کوچیک با خودت همراه کن. اگه احساس کردی یکی از حرفام با شرایط امروزت همخونی نداره، کنارش عبور کن. مهم اینه که با قلبی باز و ذهنی آروم به خودت فرصت شنیدن بدی. قبل از اینکه وارد طالع امروز بشیم، ازتون یه خواهش کوچیک دارم. چند ثانیه چشماتو ببند. یه نفس عمیق بکش. آروم هوا رو بده بیرون. همه نگرانی هایی که از دیروز با خودت آوردی رو برای همین چند دقیقه کنار بذار. اجازه بده ذهنت یکم سبک بشه. خب اگه آماده ای بیا پرده امروز رو کنار بزنیم و ببینیم برای متولدین هر ماه چه پیام هایی در انتظار نشسته. اگه متولد فروردین، اردیبهشت یا خرداد هستی، امروز انگار دنیا ازت میخواد یه قدم محکم برداری. انرژی امروز انرژی حرکته. اما نه حرکت از روی عجله. حرکت از روی آگاهی و فکر. دوست عزیز متولد فروردین، امروز بیشتر از همیشه توانایی مدیریت شرایط رو داری. شاید اطرافت حرفای مختلفی زده بشه. شاید کسی بخواد تو رو نسبت به تصمیمی مردد کنه. یا حتی یه شایعه‌ای به گوشت برسه که آرامشتو به هم بزنه. اما یادت باشه همه ی حرفایی که میشنوی ارزش باور کردن نداره. امروز بهتره قبل از اینکه واکنشی نشون بدی چند دقیقه فکر کنی. خیلی از سوء تفاهم‌ها فقط با یه گفتگوی آروم و منطقی برطرف میشه. در محیط کار اگه ایده‌ای تو ذهنت داری با اعتماد به نفس مطرحش کن. اگه دانشجویی به توانایی خودت ایمان داشته باش. اگه خونه داری بدون که مدیریت خونه هم ارزش کمی نداره. امروز میتونی با برنامه‌ریزی کارها رو راحت تر پیش ببری. ممکنه لیست کارات کمی طولانی باشه. همین باعث میشه احساس خستگی کنی، اما نگران نباش. فقط کافیه کارها رو یکی یکی انجام بدی. لازم نیست همه چی تو 1 ساعت تموم بشه. تو مسائل عاطفی هم امروز بهتره بیشتر شنونده باشی تا گوینده. یه وقتای سکوت به جا خیلی ارزشمندتر از 100 تا جمله است. یادت نره هیچکی نمیتونه نور تو رو کم رنگ کنه مگر اینکه خودت اجازه بدی. دوست آروم و صبور اردیبهشتی من،
پیام امروز برا تو خیلی ساده است. آروم برو اما ادامه بده. امروز شاید پیشنهادی بهت بشه که در نگاه اول خیلی وسوسه کننده است. یه خرید، یه سرمایه گذاری، یه همکاری یا حتی یک تصمیم احساسی. قبل از اینکه جواب بدی همه جوانب رو بررسی کن. همه چیزایی که برق میزنن طلا نیستن. امروز بهتر بیشتر از همیشه به تجربه‌های گذشته‌ت اعتماد کنی. تو بارها ثابت کردی که وقتی با حوصله تصمیم میگیری نتیجه‌هاش خیلی بهتر میشه. از نظر مالی بهتره یه کمی محتاط باشی. اگه لازم نیست خرج اضافی نکن. اگه قصد خرید مهمی داری هم عجله نداشته باش. تو روابط عاطفی خود واقعیت باش. لازم نیست برای جلب توجه کسی نقش بازی کنی. کسایی که واقعا دوستت دارن تو رو همونطوری که هستی میپذیرن. بعضی از بذرها دیرتر جواب میدن اما وقتی رشد میکنن ریشه های محکم تری دارن. پس به مسیرت ادامه بده. و اما نوبت میرسه به متولدین پر انرژی و خلاق خرداد. امروز قرار نیست خودتو شبیه دیگران کنی. اگه احساس میکنی اطرافیانت نظری دارن که با باور تو فرق میکنه، لازم نیست فقط برای اینکه همه راضی باشن از عقیدت دست برداری. احترام گذاشتن به دیگران با کنار گذاشتن شخصیت خودت فرق داره. امروز ممکنه خبری دریافت کنی که مدت‌ها منتظرش بودی. شاید یه تماس، پیام یا باز شدن راهی که قبلا بسته به نظر می رسید. اگه کار اداری یا قانونی عقب افتاده داری، امروز زمان خوبی برای پیگیریشه. ممکنه رو بخشی از روز احساس کنی برنامه‌ها دقیقاً همونطوری که انتظار داشتی پیش نمیره. اما اشکالی نداره. همه تأخیرها شکست نیستن. و اگه امروز کسی ازت انتقاد کرد، قبل از ناراحت شدن از خودت بپرس این انتقاد میتونه منو بهتر کنه یا نه؟ اگه جوابت با خودت مثبت بود، اوکی، ازش یه چیزی یاد بگیر. و اگه نه، با لبخند از کنارش عبور کن. همینطور خونسرد. دوست تیر ماهی عزیزم، امروز ممکنه اطرافت آدمایی باشن که یه موضوع ساده رو اونقدر بزرگ کنن که خودت هم کم کم باورش کنی. اما قبل از اینکه نگران بشی از خودت بپرس واقعا این مشکل به اون بزرگیه که نشون میدن؟ خیلی وقتا جوابش منفیه. پس سعی کن آرامش رو تو حفظ کنی و هر حرفی رو همون لحظه باور نکنی. یه نکته دیگه هم هست. این چند وقت شاید بیشتر از حد معمول خودتو خسته کردی یا از نظر ذهنی درگیری یا جسمت کم انرژی شده. امروز بدنت ازت یه خواهشی داره. استراحت کن. اگه میتونی شب و زودتر بخواب، یه موسیقی آروم گوش بده، یه دوش آب ولرم بگیر یا حتی چند دقیقه بدون گوشی، بدون فکر کردن فقط استراحت کن. یادت باشه یه ذهن خسته تصمیم‌های خوبی نمیگیره. اما خبر خوب این که تغییراتی که امروز پیش میاد در نهایت به نفع تو تموم میشه. حتی اگه اولش کمی غافلگیرت کنه. تو مسائل احساسی هم بهتره زود قضاوت نکنی. شاید کسی نتونسته احساساتش رو درست بیان کنه. گاهی هم یه گفتگوی آروم خیلی از سوء تفاهم‌ها رو از بین میبره. امروز بیشتر از همیشه به آرامشت اهمیت بده. و اما مردادیای دوست داشتنی. امروز یه پیام خیلی واضح براتون دارم. کمتر خودتو درگیر زندگی بقیه کن. بیشتر رو ساختن خودت تمرکز داشته باش. گاهی اینقدر حواسمون به کار و تصمیم دیگرانه که یادمون میره خودمون چه هدفهایی داشتیم. و اما قدم بعدی چیه؟ تو آدم توانمند و با استعدادی هستی.
اما یه وقتایی اونقدر سریع از یه هدف به هدف دیگه میپری که حتی فرصت نمی کنی موفقیت‌های خودتو ببینی. امروز چند دقیقه وقت بذار و به مسیر چند ماهه گذشته نگاه کن. حتما چیزایی هست که به خاطرشون باید به خودت افتخار کنی. تو محیط کار یا تحصیلت امروز دقت خیلی مهمه. شاید کاری بهت سپرده بشه که نیاز به حوصله و تمرکز بیشتری داره. عجله نکن. کیفیت کارت امروز بیشتر از سرعتش اهمیت داره. اگه احساس کردی کسی قدر زحمتتو نمیدونه، ناراحت نشو. هیچ تلاشی بی نتیجه نمیمونه. از نظر عاطفی هم امروز بهتر محبتت رو با عمل نشون بدی، نه فقط با حرف. یه تماس، یه پیام، یه احوالپرسی ساده یا حتی چند دقیقه وقت گذاشتن برای کسی که دوستش داری میتونه حال هر دوتون رو بهتر کنه. میرسیم به شهریوریای دقیق، مسئولیت پذیر و سخت گوش. دوست عزیز من، امروز انتظار نداشته باش دیگران از روی نگاهت یا سکوتت بفهمن که تو چی میخوای. اگه یه خواسته ای داری محترمانه بیان کن. اگه کمکی لازم داری درخواستش کن. قرار نیست کسی ذهنتو بخونه. امروز عمل کردن از حرف زدن مهمتره. اگه یه مدت برای انجام یه کاری برنامه ریزی کردی، امروز بهترین روزه که اولین قدمش رو برداری. لازم نیست همه چیز کامل باشه. فقط شروع کن. از نظر مالی هم امروز بهتره یه کمی دقیق تر و حساب شده تر خرج کنی. اگر هم یه تصمیم مهمی داری، قبل از اینکه نهاییش کنی یه بار دیگه همه چیز رو مرور کن. تو روابط عاطفی هم امروز صداقت بهترین انتخابه. نه یه چیزی رو پنهان کن، نه یه چیزی رو هم بزرگتر از واقعیت نشون بده. خود واقعیت ارزشمندترین نسخه‌ایه که میتونی به دیگران نشون بدی. دوست مهرمایی عزیزم، امروز رو با لبخند شروع کن. شاید بگی مگه میشه فقط با یه لبخند حال آدم بهتر بشه؟ شاید نه، اما باور کن همون چند ثانیه حال خوب میتونه مسیر کل روز تو عوض کنه. امروز سعی کن بیشتر از همیشه زیبایی‌های کوچیکو ببینی. همون چیزای ساده حال آدمو عوض میکنه. تو ذاتاً آدم مهربون و دلسوزی هستی. دوست داری همه ازت راضی باشن. اما امروز یه نکته رو یادت باشه. قرار نیست همیشه همه از تو خوششون بیاد. قرار نیست همیشه همه با تصمیمات موافقت کنن. پس خودتو خسته نکن که همه رو بخوای راضی نگه داری. یه وقتایی هم لازمه برای آرامش خودت محترمانه نبگی. اگه امروز وارد بحث یا یه اختلاف نظر شدی، سعی کن با آرامش برخورد کنی. آدمای عاقل همیشه با صدای بلند حرف نمیزنن. از نظر کاری هم حواست باشه قبل از اینکه قولی بدی همه جوانب رو در نظر بگیری. تو مسائل عاطفی هم امروز محبت کردن خیلی اثر داره. یه جمله قشنگ میتونه حال کسی رو که دوستش داری عوض کنه. و اما آبانیای عزیزم، امروز بیشتر از همیشه به حس شیشمت اعتماد کن. بارها شده که دلت یه چیزی گفته و بعداً فهمیدی درست بوده. امروز هم اگه نسبت به یه موضوعی حس خوبی نداری، بی دلیل از کنارش رد نشو. البته حواست باشه ها، بین ترس با این مسئله یه فرقی هست. با فکر تصمیم بگیر. صدای دلت هم نادیده نگیر. شاید امروز بهترین فرصته. یه پیام ساده، یه احوال پرسی کوتاه. یه وقتای همین کارهای کوچیک رابطه‌هایی رو دوباره زنده میکنن که اصلا فکرش هم نمی کردی بخواد زنده بشه. اگه هدفت رو مشخص کردی، نذار حرف مردم تو رو از مسیرت دور کنه. همیشه آدمایی هستن که نظر بدن، قضاوت کنن یا بگن نمیشه. اما در نهایت این تویی که قرار نتیجه انتخاباتو زندگی کنی.
اگرم توی این روزای توی رابطه عاطفیت یه دلخوری کوچیک به وجود اومده، امروز بهترین زمانی که در موردش حرف بزنی. نذار سوء تفاهم روی هم جمع بشن. و یه نکته مهم، امروز بیشتر از همیشه قدر آدم‌هایی رو بدون که بی هیچ توقعی کنارت هستن. میرسیم به آذر ماهیای پر انرژی و خوشبین. دوست آذری من، امروز ممکنه فرصت جدیدی جلوی راهت قرار بگیره. یه پیشنهاد، یه آشنایی، یه تجربه ساده یا حتی یه مسیر متفاوت. از تغییرات نترس. اما یادت هم باشه هر راه جدیدی ارزش رفتن نداره. امروز سعی کن درباره آدم‌ها زود قضاوت نکنی. همه ما داستانایی داریم که دیگران ازش خبر ندارن. شاید کسی که اخمو به نظر میاد دلش پر از قصه باشه. کمی مهربون تر بودن همیشه انتخاب خوبیه. اگرم از رفتار کسی ناراحت شدی، قبل از اینکه واکنش نشون بدی چند دقیقه صبر کن. خیلی از دلخوریا با گذشت زمان کوچیک‌تر میشه. به چیزایی فکر کن که بابتشون شکرگزاری. همین چند دقیقه آرامش میتونه دوباره انرژی از دست رفتت رو برگردونه. دوست دی ماهی من، تو معمولا آدم منظمی هستی و دوست داری همه چیز طبق برنامه‌ت جلو بره. اما امروز یه نکته رو فراموش نکن. قرار نیست همه یه بار دنیا رو به تنهایی به دوش بکشی. اگه این روزا احساس میکنی خسته‌ای، یه کمی استراحت کن. اگه امکانش هست کنار دریا، رودخونه یا حتی یه پارک که آب نما داره قدم بزن. اگرم نمیشه، حتی صدای آب یا یه دوش آروم هم میتونه حال دلت رو بهتر کنه. انگار امروز عنصر آب آرامش خاصی برات میاره. از نظر کاری تمرکزت رو حفظ کن. ممکنه چند نفر همزمان ازت چیزی بخوان یا چند تا کار روی هم بریزه. یکی یکی انجامشون بده. تو مسائل عاطفی هم امروز خودت باش. لازم نیست نقش بازی کنی. یا خودت رو بیشتر از اون چیزی که هستی نشون بدی. آدم درست همون نسخه واقعی تو رو دوست داره. و اما متولدین بهمن، خلاق و متفاوت. امروز ممکنه یه تغییرات ناگهانی برات پیش بیاد یا برنامه ریزیات به هم بخوره. شاید هم یه تصمیم عوض بشه. اولش ممکنه از این تغییرات خوشت نیاد، اما عجله نکن. یه وقتایی اتفاقی که امروز ناراحت کننده به نظر میرسه، چند ماه بعد تبدیل میشه به یکی از بهترین اتفاقای زندگیت. امروز روز خوبی برای شروع کارهای جدیده. اگه مدتی میخوای یه کاری رو شروع کنی و عقبش مینداختی، امروز وقتشه دست به کار بشی. منتظر شرایط کاملا ایدئالم نباش. اگه احساس کردی تو کار گیر افتادی، یه لحظه برگرد و به گذشته نگاه کن. البته نه برای سرزنش کردن خودتا، فقط برای اینکه ببینی اشتباههای قبلی چه پیامی برات داشتن. و اینکه تو روابط عاطفی هم امروز انعطاف بیشتری داشته باش. یه وقتایی لازمه چند دقیقه خودتو جای طرف مقابل بذاری تا خیلی از دلخوری‌ها حل بشه. حالا میرسیم به اسفند ماهیای مهربون و احساسی. پیام امروز برای تو خیلی واضحه. دیگه وقت عمل کردنه. اگه مدت هاست فقط داری به یه هدفی فکر میکنی، امروز اولین قدم رو بردار. قرار نیست از همون اولم بهترین نتیجه رو بگیری، اما شروع کن. سعی کن مسئولیت کاراتم خودت به عهده بگیری. اگه اشتباهی پیش اومد، ازش درس بگیر و جلو برو. و اینکه اینم یادت باشه، سرزنش کردن خودت یا دیگران هیچ مشکلی رو حل نمی‌کنه. از نظر احساسی هم امروز بیشتر به خودت محبت کن. همیشه در حال مراقبت از بقیه نباش. یه وقتای خودت هم نیاز داری کسی حالتو بپرسه. اگه کسی نبود، خودت این کار رو برای خودت انجام بده. به خودت استراحت بده. یادت باشه
تو هم به اندازه بقیه ارزشمندی. ممنونم که مثل همیشه این چند دقیقه از زمان ارزشمند تو با من همراه بودی. امیدوارم هر پیامی که امروز شنیدی اگه به دلتون نشست چراغ کوچیکی باشه برای اینکه با آرامش و امید بیشتری روزتون رو ادامه بدین. برام بنویس متولد چه ماهی هستی؟ به هم بگو چقدر پیام امروز با حال و هوای زندگیت هماهنگ بود. امیدوارم امروز هر جا که قدم میذاری آرامش همراهت باشه. امید توی دلت زنده بمونه و درهای خیر یکی یکی به روت باز بشه. مراقب خودت باش. خدا نگهدار.